کتاب داستان کوچک تنهایی، چند داستان کوتاه از نویسندگان معاصر آمریکا. مترجم حسین مسعودی آشتیانی. این داستان تاریکی، قسمت دوم، بخش دوم. بعد از گیر افتادنمان دیگر برای دیدن اسب‌ها نرفتیم، ولی برای آندرا چیزی به پایان نرسیده بود و آن رسوایی را فراموش کرده بود. یک بار بازوانش را دورم حلقه کرد و گفت: اونها نمردن که، اسب‌ها رو میگم، و همین الان میتونیم بریم پشت حصار و ببینیمشون. اما تماشای اسب‌ها در روشنایی روز اصلاً به شیرینی شبهایش نبود و آندرا هم این را خوب می‌دانست. سرش را به آرامی روی شانه‌ام گذاشت و ادامه داد: یه فکر جدید دارم. تصمیم گرفتیم دزدکی به دریاچه برویم، همان جایی که اولین بار همدیگر را دیدیم و قایق سواری کردیم. رفتن به دریاچه بسیار راحت بود. فقط کافی بود سراشیبی کنار کابین را رد کنیم تا به کناری دریاچه برسیم. ولی خب اگر این بار گیر می افتادیم چیزهای بدتری در انتظارمان بود. مقررات می گفت هیچ کس حق ندارد بدون مربی کنار دریاچه برود. علاوه بر آن داستانهای ترسناکی هم در مورد آنجا می گفتند. مثلا می گفتند روح پسری که پارسال در دریاچه غرق شد دریاچه را تسخیر کرده است و او شبها با ظاهری انسان ماهی ظاهر می شود و هر کس را که به او نزدیک شود با خود به درون دریاچه می کشد. معروف بود که او تنهاست و برای خود دنبال همراه می گردد. ولی من و آندرا بزرگتر از این حرفها بودیم که این چیزها را باور کنیم و داشتیم خود را برای اجرای نقشه جدید آماده می کردیم. اطراف دریاچه را با حصاری بسته بودند و حصار دری فلزی داشت که عصرها آن را قفل می کردند. در طول روز اطراف آن را ورانداز کردیم و به این نتیجه رسیدیم که با سینه خیز رفتن می توان از زیر حصار اطراف دریاچه رد شد. شب اول همین کار را امتحان کردیم. روی شکم خود خوابیدیم و مثل گربه شروع به پیچ و تاب دادن بدنم کردم. آندرا که از این مرحله گذشته بود آن سوی درگاه منتظرم ایستاده بود. می توانستم تیزی توریهای فلزی را روی تنم حس کنم، در حالی که لباسهایم به آن گیر کرده بود، ولی بالاخره از آن رد شدم. ماندن قفل روی درگاه این تضمین را برای ما داشت که اگر هم متوجه غیبتمان در کابین شوند اصلاً فکرش را هم نکنند آنجا باشیم. کنار دریاچه حال خوب امنیت و خلوت را میشد حس کرد. لبه اسکله نشستیم و به دریاچه چشم دوختیم. حسی که داشتیم اصلاً شبیه به حس رام نشدنی تماشای گله اسب‌ها در دل شب نبود، ولی در خود چیز خاص دیگری داشت. آب آرام اما تیره بود
و ضربات آرامش بر تایرهایی که کنار اسکله گذاشته بودند صدای خاصی ایجاد می‌کرد. نوری که از محوطه کمپ روی سطح آب میتابید کمی آن را روشن می‌کرد. آندرئا کفش و جورابش را از پاهای لاغر و سفید رنگش در آورد و بعد هم پاچه شلوارش را تا جایی بالا زد که بتواند پاهایش را در آب فرو کند. وای چقدر آب گرمه! اصلاً بهش نمی آمد توی هوای به این خنکی اینجوری باشه. روی اسکله ایستاد در حالی که آب مانده روی پاهایش بر روی تخته های چوبی اسکله میریخت. لباسهایش را در آورد. حالا نور مهتاب بر پوست تنش میتابید. راستش را بخواهید سالها بعد که برای همسرم این قصه را تعریف میکردم هیچ وقت از جزئیات برهنه شدن او برایش نگفتم. به این لحظه که رسیدیم همسرم گفت خب شما کنار دریاچه بودین، اون لباسهاش رو در آورد، بعدش چی؟ گفتم هیچی دیگه، همین. در تفسیر درست اینجای داستان اصلاً به شوهرم اعتماد نداشتم. می ترسیدم ماجرای ما دو نفر را جور دیگری تعبیر کند. حقیقت این است که توجهم از بعد زنانی ماجرا به اندام آندرئا جلب شد و ناخودآگاه تن خود را با او مقایسه کردم. در حال تماشای او بر لب اسکله تمام فکرم به این بود که کدام یک از ما زیباتریم. وقتی در آب شیرجه رفت ضربه تن او سطح آب را شکست. آب چنان تاریک بود که بعد از گذشت چندین ثانیه دیگر او را ندیدم. تنها شده بودم تا وقتی که سرش را از آب بیرون آورد. نفسم را حبس کردم. انگار روحی از درون دریاچه ظاهر شده بود. او نفس زنان و با خنده گفت جس بیا تو آب. من هم لباس هام را در آوردم و آنها را در گوشه‌ای گذاشتم. شیرجه نرفتم. روی اسکله نشستم و با پا درون آب رفتم. دمای آب خوب بود. آنقدر که احساس می کردم دریاچه برای میزبانی از ما گرمای آفتاب را در خود حبس کرده تا از مهمانانش در بهترین وضعیت پذیرایی کند. تا نفسم اجازه داد سرم را زیر آب نگه داشتم و وقتی برای نفسگیری بالا آمدم آندرئا گفت بابا مثل ماهی میمونی تو. منظورش را خوب فهمیدم. بدنم در آب تیره رنگ طوری حرکت کرده بود که روشنی آن در نور کمرنگ محوطه شبیه به تنی پرپولک شده بود. موهای سیاهش پشت سرش قلمبه شده بودند. گفتم تو همین مارماهی هستی لعنتی. در طول روز چیزهایی را در دریاچه و محیط اطراف آن می دیدیم که مانع می شد در آن شنا کنیم. خزه‌های دریایی، زالوها و صد البته پسرهایی که منتظر تماشای ما بودند. اما در تاریکی شب خزه‌ها هم بی آزار بودند. وقتی ساقه های نرم و سبزشان در پایم می پیچیدند دوستشان داشتم و از برخورد تن سرد ماهی ها به بدنم هیچ واهمه‌ای در من به وجود نمی آمد. انگار ماهی بودم همانند آنها که داشتم میانشان شنا می کردم. هر دو بارها به اعماق آب فرو رفتیم. زمان ماندنمان زیر آب را در دل می شمردیم و وقتی به سطح آب برمی گشتیم آن را فریاد می زدیم. به دورترین فاصله‌ای که می توانستیم با سرعت شنا می کردیم. آنجا که آب عمیق‌تر می شد آندرئا دستم را می گرفت و مرا به دنبال خود می کشید. حسابی هوای هم را داشتیم. می خندیدیم. پوستمان از خیسی لیس شده بود و قلبمان تون تون می زد. آن شب همه چیز خوب تمام شد. تا نهایت توانمان شنا کردیم و به آرامی به سمت اسکله برگشتیم. از آب بیرون آمدیم و در حالی که از سرما می لرزیدیم لباسهایمان را پوشیدیم. خسته ولی خوشحال بودیم. با همان خیسی موهایمان سر روی بالش گذاشتیم و میفهمیدیم که چگونه آب داشت آرام آرام به درون بالش نفوذ میکرد. یواشکی رفتن به دریاچه کار هر شبمان شده بود. آنقدر جرأت یافته بودم که با صورت در آب شیرجه میزدم.
دیگر ایجاد سر و صدا برایمان مهم نبود، چون آنجا حس امنیت داشتیم. در آب گرگم به هوا بازی می کردیم. آندرا این بازی را با هل دادن من شروع کرد و بلند گفت تو گرگی. من هم به سمت او رفتم و دستم را به او زدم و گفتم خودت گرگی. انجام این بازی آن هم 2 نفره خیلی احمقانه بود، اما ما بیخیال همه چیز بودیم. عاشق شنا بودیم و اینها همه بهانه‌ای برای بیشتر شنا کردن بود. آندرا به من آب می پاشید و من هم با پاهایم او را از خود دور می کردم. ناگهان صدایی گفت تو گرگی، تو گرگی. این جمله را بارها شنیده بودیم، ولی این بار صدایی که آن را می گفت آشنا نبود. نمی توانستم ببینم که صدا از کجا می آید. صدای دیگری گفت نه من گرگم. صدای دوم نزدیکتر بود. به سمت آن برگشتم و منتظر بودم چهره یکی از مربیان کمپ را ببینم، ولی صدا از وسط دریاچه از یک قایق کوچک ماهیگیری می آمد. 2 مرد درون قایق بودند. یکی جلوی آن نشسته بود و دیگری انتهایش. یکی از آنها پارو می زد و قایق داشت به سمت ما می آمد. آندرا با صدایی پرقدرت گفت کی هستین؟ آن که پارو می زد گفت 2 ماهیگیر تنها، 2 قایقران مست. تصمیم گرفتم از آب بیرون بروم. ما 2 راه داشتیم، یا به سمت اسکله برویم که نردبانی نداشت و بالا رفتن از آن سرعتمان را کم می کرد، یا اینکه به سمت کناره های ساحلی حرکت می کردیم که دورتر بود، ولی این حس را داشت که می توانستیم سریعتر بایستیم و بدویم. ولی خب دومی یک شرط اساسی را نداشت. لباسهایمان آنجا نبودند. قایق به ما نزدیکتر شد. نور مهتاب بر قسمت فلزی بدنش منعکس شده بود. قایق پارویی بود و آن کسی که پارو میزد پشتش به ما بود تا بتواند راحت تر آن را به سمت ما هدایت کند. سرش را برگرداند و پرسید شما خودتون کی هستین؟ اولین چیزی که توجهم را جلب کرد صورت استخوانی و لاغرش بود. پاسخش را ندادیم. نزدیکتر آمدند. من و آندرا طوری عقب می رفتیم که حرکتمان مشخص نباشد. با حرکاتی هماهنگ پا می زدیم. مرد حدوداً 20 سال داشت. شاید هم کمی بزرگتر. هر دو با اینکه هوا سرد بود تیشرت و شلوارک به تن داشتند. یکی از آنها از بطری چیزی می نوشید. چون در آن زمان هیچ وقت شراب نخورده بودم نمی توانم بگویم از چه نوعش بود. او که پارو می زد گفت دخترها بیاین بالا. چانه بلندی داشت و انگار چشمانش را در 2 گودی فرو کرده بودند. ادامه داد نمیخواین اسمتون رو به ما بگین؟ آندرا گفت مگه شما گفتین که ما بگیم؟ من اسکات هستم. و بعد به آن یکی مرد اشاره کرد و گفت اونم برادرمه، گرت. برادر به نظر نمی آمدند. گرت صورتش به گردی ماه بود. موهای کوتاهی داشت و عضلات بازو و گردنش در هم پیچیده بودند. بطری را به سمت ما گرفت. می دیدم که مایه درون آن تکان می خورد. آندرا با لحنی دلبرانه دقیقاً شبیه به لیزا وقتی که با پسرهای همسن و سالش حرف می زد گفت سلام اسکات، سلام گرت، من آندرا هستم. اسکات لبخند زنان و در حالی که به قایق لم داده بود اشاره‌ای به من کرد و گفت رفتار رفیقت اصلاً دوستانه نیست ها. آندرا گفت اسمش جسیه، یک کمی خجالتیه. گرت با لحنی آرامتر گفت آهان خجالتیه، عیب نداره. اسکات گفت راستش ما به یه مشکلی برخوردیم، شاید شما بتونین کمکمون کنین. گرت نشونشون بده. گرت هیکل بزرگش را خیلی سریعتر از آن که فکر می‌کردم به سمت ما حرکت داد. در تاریکی دستانش را می‌دیدم که نزدیک می‌شدند. مانند حیوانی چموش خود را عقب کشیدم. دستش را که واضح‌تر دیدم
متوجه شدم که قلاب ماهیگیری 2 انگشت او را به هم دوخته است. خونریزی نداشت ولی بسیار دردناک به نظر می آمد. گرت شروع به تعریف ماجرا کرد و در آخر گفت همه اش یه تصادف بود. اسکات ادامه داد میدونین برادرم یه احمق واقعیه. با اینکه میدانستم نظرم اصلا مناسب الان نیست گفتم شاید بتونیم بریم و براش دکتر بیاریم. اسکات به بطری مشروب اشاره کرد و گفت دکتر ما اینه. وقتی تمومش کرد و حسابی مست شد قلاب رو از دستش بیرون میارم. گرت دست خود را عقب کشید و طوری روی زانوهایش قرار داد که انگار همین الان شیئی با ارزش را از کف دریاچه یافته است و میخواهد از آن به خوبی حفاظت کند. اسکات که هنوز لبخند به لب داشت گفت اما ما برای مشروب خوردن دنبال همراه میگردیم نه گرت؟ شما دخترها دوست دارین بیاین پیشمون؟ اصلا اهل مست کردن هستین؟ آندرا نگاهی به اسکات کرد و جواب داد نمیدونم. گفتم ما الان ساعت خوابمونه و نباید بیدار باشیم. اسکات خندید و گفت کی این چیزها رو بهتون گفته و یاد داده؟ دیگه بزرگ شدین و هر کار دوست دارین میتونین انجام بدین. خود او هم به آنچه گفت باور نداشت. من و آندرا هر دو 13 ساله بودیم و ظاهرمان هم به خوبی این را نشان میداد. گرت نگاهی به شانه هایم انداخت و گفت فکر کنم شما دوتا حسابی سردتون باشه. ما توی قایق حوله داریم. میتونین بیاین خودتون رو خشک کنین. گلویم خشک شده بود. گرمه، آب گرمه. از من چشم بر نداشت. نیست؟ الان که توی آبی داری اینجوری فکر میکنی وگرنه خیلی هم سرده. آندرا گفت به نظر من تمام شب رو توی قایق نشستن و پارو زدن خیلی کار مسخره‌ایه. اینم شد تفریح؟ اسکات در حالی که به جایی تاریک در دوردست اشاره میکرد گفت ما نمیخوایم همش رو پارو بزنیم. داریم میریم به سمت اون نیزار. آندرا به قایق نزدیک شد و دستانش را به لبه آن گذاشت. چه جوریا هست اونجا؟ اسکات خودش را به همان سمت تکیه داد و گفت پس نرفتی اون ورها. نیهای خیلی بلندی داره. وقتی با قایق میرسی وسطشون انگار وسط یک جنگلی. آندرا گفت اگه باهاتون بیایم باید قبل از اینکه آفتاب بزنه برمون گردونینا. اسکات گفت حله. وقتی آندرا نگاه هم کرد هیجان از چشمانش میبارید. بعد 2 دستش را لبه قایق گذاشت و گفت هوی شما 2 چشماتون رو ببندین. ولی هیچ کدامشان این کار را نکردند و تا لحظه‌ای که وارد قایق شد چشم از او بر نداشتند. گرت حوله‌ای به او داد و آندرا زود آن را دور خود پیچید. بدنش می‌لرزید. اسکات گفت بیا اینجا و او را کنار خود نشاند. در گوش او چیزی گفت که حسابی آندرا را خنداند. برای تنها نگذاشتن آندرا به سوی قایق شنا کردم. می‌خواستم سوار قایق شوم تا او را همراهی کنم. دوست داشتم به سمت نیزارها پارو بزنم و در این فکر بودم که نیها را لمس کنم و صدای برخورد قایق با آنها را بشنوم. راستش را بگویم برای چیز دیگری هم کنجکاو بودم. اینکه بالاخره بفهمم مشروب چه طعمی دارد. به قایق که نزدیک شدم گرت خودش را به سمت من کشاند و روی قایق لم داد. نور ضعیفی بر روی صورت پهنش تابیده بود. پرسید گفتی اسمت چیه؟ جس. بوی شراب را به راحتی میشد از دهانش فهمید. جسیکا میخوای کمکت کنم؟ دستش را دراز کرد. اگر همان دستی را که قلاب در آن فرو رفته بود جلو نیاورده بود حتما آن را گرفته بودم. نوک تیز آنچنان از پوستش بیرون زده بود که میتوانست دست مرا هم زخمی کند. گفت بیا دختر جون چرا ترسیدی؟ آندرا طوری دستش را به سوی من تکان میداد که انگار کلی از هم فاصله داریم. بلند گفت جسی بیا بالا. اسکات دنبال حرف او را گرفت و ادامه داد بیا اینجا پیش ما دختر کوچولوی نازنازی. نترس ازمون پیشی جون. صدای خنده همه بلند شد.
ولی فقط به صورت آندرا نگاه می کردم. در آن تاریکی بلوغ خاصی از چشمانش می بارید. انگار خیلی بزرگ شده بود. او حالا آماده این بود که دنبال آن آدمها همه جا برود. با لحنی مؤدبانه تر و با صدایی بلندتر گفتم: نه تشکر می کنم. آندرا با عصبانیتی خاص گفت: هی بیا دیگه، داری میری رو مخم. تو هم نباید بری. اسکات در گوش او زمزمه کرد: شما دوتا چتونه؟ مشکل رفیق چیه؟ ولش کن بابا. گرت با بی‌تفاوتی خاصی شانه بالا انداخت و جرعه‌ای دیگر سر کشید. از سکوت او بسیار خوشحال شدم. آرام به قایق پشت کردم و شناکنان به سمت ساحل رفتم. می توانستم صدای پاروها را بشنوم که داشتند با حرکتشان قایق را از من دور می کردند. تا توانستم به سمت اسکله نزدیک شدم و آنجا که دیگر آب خیلی کم عمق شد ایستادم. صدای خنده آندرا را می شنیدم، اما آنقدر دور بودند که چیزی مشخص نبود. ولی باز هم تمام نگرانیم این بود که حالا که ایستادم گرت مرا تماشا کند. دوست دارم به شما بگویم خیلی نگران آندرا بودم. دوست دارم بگویم که عاقلانه ترین کار را انجام دادم. لیزا را بیدار کردم و از او کمک خواستم. دوست دارم بگویم که از شدت ناراحتی و نگرانی تمام شب را بیدار بودم، اما هیچ کدام از اینها رخ نداد. لباسهایم را پوشیدم. تنم آنقدر خیس بود که لباسها به آن چسبیده بود. با آرامش خاصی به کابین برگشتم و از تخت خواب بالا رفتم. از شدت خستگی تا خود صبح خوابم برد. متوجه نشدم آندرا تا چه ساعتی برگشت، ولی وقتی لیزا صبح زود همه را بیدار کرد او در رخت خوابش بود. او هم هیچ وقت به من نگفت آن شب در قایق پس از رفتن من چه اتفاقی افتاد. پایان قسمت دوم، بخش دوم.